حالا با چی رفتیم؟ یه دونه قایق بود، تنه درخت بریده بودن، هیچ اصلا استیبل نبود و اینجوری میشد. یه نفرم ته قایق وایساده بود با یه چوبی، با چوب پارو میزد، چوبی که صاف و هیچ سرش مثلا پهنی هم نداشت، با اون نمیتونی پارو. دقیقاً صحبتی که من چند وقت پیش با دوستام داشتم، دقیقاً اونا همینو گفتن نکنه که این باعث بشه اینا عقب افتاده بمونن، نکنه که این جاذبه باعث بشه که اینا نخوان که قدمی برای پیشرفت بردارن. حالا چیز جالبی که این مسیری که رفتی تا اون قبیله برسیم هیچ ساختمونی ساخته شده ای نبود. من ریکانکتینگم. احتمالا الان براتون چرا لباسمون عوض شده، اصلا چرا تغییر کرده، بکعلی عوض شده. ماجرا اینه که این ویدیو قبلی هم که دیدید من سالا اینجوری زل زدیم به دوربین لبخند میزنیم، مسخل نیستیم، دلیل داشتیم براش. ما توی ضبط بودیم، از یه جای اینترنت علی قطع شد و ما هر کدوممون نمیدونستیم که اون یکی داره میبینه همچنان یا نه، و نتیجه این شد که تقریبا 40 دقیقه از ضبطی که کردیم پرید به طور کلی و دیگه اینترنت علی قطع نشد. اینترنت داشت ولی وی پی ان دیگه نداشت و ما دیگه نتونستیم ضبط رو ادامه بدیم اون روز و دوباره هماهنگ کردیم یه روز دیگه و دوباره نشستیم بریم برای ادامه ضبط و قرار همه اون 40 دقیقه که یک بار گفته به فریده رو دوباره از اول بگه. البته که مطمئنم که دوباره روایت شبیه اون نخواهد شد چون که همینجوری بداهه داره میگه یه چیزای دیگه میگه، ولی حتما که جذاب ما دوباره همینجوری متحیر گوش میکنیم. این قبیله یه قبیله بودن که شکل و شمایل خیلی جالبی داشتن. توی مثلا بالاتنه اوریان بودن و یک عالمه گردنبند گردنشون بود. گردنبنداشون انقدر زیاد بود که اومده بود روی بدنشون رو گرفته بود و یه عالمه گوشواره بود خیلی. بعد گردنبندای رنگی رنگی، بعد یه چیزی شبیه شال هم روی سرشون بود. یکم با هم گپ زدیم و من ازشون خواستم که اگه کسی هستش اینجا بتونه یه موسیقی بخونه و یه اجرایی مثلا یه آوای محلی بخونه و صداش ضبط کنیم. یه چند تاشون دور هم جمع شدن و یه صداهایی من تونستم ضبط کنم و یه آهنگی خوندن و بعد گپ زدیم و بعد رفتیم به سمت خونه هاشون. من داخل خونه ها رو دیدم، یکم نشستم پیششون، داشتن یکیشون داشت غذایی درست میکرد، غذای مثلا شبیه آرد ذرت بود، داشت مثلا ذرت رو میکوبید یه آردی درست کنه که باهاش حالا تو یه نونی یه چیزی میخواست درست کنه. اونجا که بودیم دقیقاً اونجا که بودیم پرسیدیم راهنما محلیتون واسطه نبود، یعنی خود راهنما محلی هم زبون اینا رو نمیدونه، درسته؟ ما 2 تا دونه راهنمای محلی داشتیم، یکی داشتیم که کل سفرمون کنارمون بود، این به هر جایی که میرسید، به هر قبیله میرسید، از نزدیکترین آبادی یه لیدر لوکال با خودش می آورد که اون زبون اینا رو بلد بود. اینا هم توشون یه سری کلمات و یه سری زبون مثلا اتیوپیایی و بلد بودن که یه سری چیزها رو میفهمیدن، ولی اگه میخواستن با هم صحبت کنن اینا دیگه باید اون لیدر محلی وارد گفتگو میشد. اونجا هم که بودیم بعد یه سری دخترها از من صابون خواستن و چند بار بهم گفتن که صابون داری و من گفتم که نه والا صابون ندارم و یه چند بار تاکید کرد یعنی تو ماشینتون صابون ندارین؟ گفتم نه به خدا صابون ندارم، مثلا فکرش نمی‌کردم که شاید احتیاجی به صابون داشته باشید. ولی این بحث کمک کردن به یه سری جوامع این شکلی هم خیلی باید هوشمندانه باشه. اینجوری نمیشه که مثلا ما یه صابونی بخریم ببریم اونجا پخش کنیم، باید واقعا ظرفیت اونجا رو شناسایی کنیم. یه کسی که میدونه که قراره به همه عادلانه مثلا اون چیزی که قراره کمک کنیم برسه، یکم باید هوشمندانه باشه. اینجوری هم نمیشه خیلی سرخورد مثلا برداریم صابون بخریم ببریم پخش کنیم و اینا. در بعد این مسئله یکم ناراحتمون کرد، خیلی غمگین بود، یعنی سواله و فضا و اینا که همچین چیزی ازمون خواستن. یکم موندیم و حرکت کردیم به سمت آبادی بعدی. مسیر بعدی ما مسیری بود که قرار بود یه جایی به اسم تورمی بخوابیم شب.
مسیری که داشتیم میرفتیم خیلی مسیر قشنگی بود. از یک نشنال پارک رد شدیم که یک عالمه حیوان میدیدیم توی این فاصله، یه عالمه آنتیلوپ و از خانواده آهوها رو میدیدیم، بابون میدیدیم، یه عالمه پرنده‌های جالب میدیدیم. بعد مسیر توی کوهستانی بود که یه جاهایی جاده میافتاد تو بستر رود و این مسیر آبه خوش شده بود، رودخونه فصلی بود و ما میتونستیم از تو مسیر رودخونه یه جاهایی رو بریم و یه جایی میافتادیم بیرون. خیلی مسیر خوشگلی بود. به سمت تورمی که داشتیم میرفتیم، تورمی یه جاییه که بزرگترین قبایل بدوی اتیوپی که اسمش هامر یا همر توی اونجا زندگی میکنن که مثلا نزدیک فکر کنم 3000 تا نفر اونجا تو اون قبیله بودن. خیلی قبیله بزرگی. به سمتش که میرفتیم ما یه جاهای افراد این قبیله ها رو میدیدیم که پیاده دارن توی طبیعت مسیرهای طولانی میرن. کلا تو آفریقا شما آدما رو زیاد میبینیم که دارن پیاده میرن، مسیرهای زیادی و آدمو کلا پیاده میرن. واقعا اینکه حالا هزینه ترانسپورت ندارن و هزینه جابجایی ندارن بدن، سعی میکنن مسافتهای زیادی رو پیاده برن. مثلا یه کسی هست تورمی مثلا یه جایی بود که بازار محلی داشت، یه کسی هم می‌خواست بزشو بفروشه بره بجاش عسل بخره، عسلشو بفروشه بره یه دونه بز بخره و اینا، باید پیاده صبح را میافتاد کیلومترها میرفت تا مثلا شب غروب برسه به بازار محلی تا اون تبادل انجام بده و برگرده. حالا یه بازار محلی هم ما رفتیم که حالا اونو جلوتر تعریف کنم، خیلی جای جالب بود. ما رسیدیم به تورمی و شب استراحت کردیم. از اینجا تا به مدت 2 روز ما 4 وعده غذایی ماکارونی خوردیم، چون که خیلی چیز خاصی نبود و این چیزای دیگه هم که درست میکردن خیلی باب طبع ما نبود و ماکارونی چیزی بود که آشنای ما بود توی غذاهایی که بود و ما 4 وعده پشت سر هم ماکارونی خوردیم از اینجای سفر تا 2 روز بعد. ما 2 شب اینجا خوابیدیم. یه جایی بود که خیلی هم مشکل آب داشت و فرداش حرکت کردیم به سمت یک قبیله ای رفتیم که این قبیله اسمش داسانچ بود و دقیقاً کنار رود زندگی می‌کردن. توی مسیر بذار من همینجور دلم می‌خواست الان یه چیزی رو باشه بکنم، یاد یه چیزی افتادم که میگیم ماکارونی. واقعا یه وقتایی آدم فکر میکنه که توی سفرها، مخصوصا سفر اینجوری که خیلی ریموته، خب من پول دادم دیگه بابا، یعنی چی؟ مثلا وقتی توری میگیری، مثلا یه قشنگ یه لحظه یادم افتاد تو بولیوی ما یه جایی از یه جایی قرار بود بریم وسط یه پارک ملی که اصلا خیلی جای ریموتی بود و همه مثلا اون اسمش سالار دو یونی هم هست، یه کبیریه. روز اول رفتیم و خب رسیدیم رستوران، بعد نشستیم دیدیم همین یه ماکارونی گوشتن، یه سس، یعنی سس هم هیچی نه، همین یه سس قرمز در واقع. شدیم که این چیه گذاشتی، یعنی چی؟ مثلا ما روز سومی که اونجا بودیم این ماکارونیه رو با شوق میخوردیم چون هیچ چیز دیگه ای نبود. فکر کنم بعد از شما هم کاملا همینجوری بوده. ما دقیقا میبوسیدیم ماکارونیه رو. خب ما در ادامه یه مسیر طولانی خاکی داشتیم تا به رود اومو برسیم. یه نصفش خاکی بود، یه ذرهش آسفالت بود. شاید نزدیک مثلا میگم 2 ساعت داشتیم که این جاده ها میرفتیم. حالا چیز جالبی که این مسیری که رفتیم تا اون قبیله برسیم هیچ ساختمونی ساخته شده ای نبود، ولی تنها جایی که دیدم ساخته شده با آجر و ساختمون اسکلت فلزی و اینا داشت یه دونه مسجد بود. یعنی در کل این مسیر یه دونه مثلا بیمارستانی بگی مثلا این مرکز بهداشتی، مثلا بگی مثلا یه مدرسه، هیچی نبود، فقط یک مسجد در طول این مسیر ساخته بودن. ما از یه مزرعه موز خیلی بزرگ هم رد شدیم که خیلی وسیع بود، نمیتونم بگم چند، مثلا 20 دقیقه کنارش راه میرفتیم هنوز مزرعه بود کنارمون که تا دور دست ها جنگل موز بود. میگفتش که لیدره میگفت اونجا یه ایتالیاییه اومده سرمایه‌گذاری کرده اینجا رو کلا کاشت موز انجام داده و یه جورای موز ایتالیا از اونجا تامین شد، انقدر بزرگ بود. بعد کنارش باند فرودگاه زده بود، صاف میومد هواپیما اونجا میشست، موزا رو بار میزدن میفرستادن.
بعد یه کار خوبی که کرده اومده بود از افراد یه سری این قبیله اونجا نزدیکش، از افراد اون قبیله کمک گرفته بود که اونجا کار میکردن. یه صحبتی که ما داشتیم با دوستامون توی جایی میگفتن آقا این آدمایی که شما توی قبیله ها میبینید دیزایناشون و خودشونو برای توریستا این شکلی میکنن. من بهشون میگفتم نه واقعا زیستشون این شکلی بود. من مثلا اونجایی که داشتن توی این مزرعه موزا میرفتن صبح سر کار ساعت 6 صبح 7 صبح داشتن میرفتن سر کار، دیگه اونجا که توریست نی، وسط جنگل موزه دارن میرن موز برداشت کنن، ولی هنوز اون گردنبندا، اون مدل مو، اون گوشواره ها همشون اون دیزاینر رو داشتن، یعنی لیستشون با اون بود و این برای توریست صرفا نبود که بخوان خودشون این شکلی بکنن، لیستشون واقعا اونجوری. ما رفتیم و رسیدیم به یه جایی که باید پاسپورتامون رو نشون میدادیم، یعنی یه اداره گذرنامه‌ای بود، پاسپورتامون رو نشون دادیم چون خیلی نزدیک مرز کنیا بود. توی مسیرم که میرفتیم، این مسیره رو که میرفتیم تا برسیم به رود عموم، یه سری بچه‌هایی هم بودن که یه سری وسیله و اینا میفروختن، بطری آب مدنی نصب کرده بودن، یه سری صمغه درختی بود که اینو همیشه کنار قهوه دود میدادن. حالا من که اونو آوردم خونه مامانم بود که گفت بوی کندور میده، ولی یکم با کندور فرق داشت. ما یکم از اون بچه‌ها خریدی کردیم و رسیدیم به رود عموم. رود عموم، لیدر محلی اونجا بهمون جوین شد، قرار شد ما از رود رد شیم. حالا با چی رد شیم؟ یه دونه قایق بود، تنه درخت بریده بودن، هیچ اصلا استیبل نبود و اینجوری میشد. یه نفرم ته قایق وایساده بود با یه چوبی، با چوب پارو میزد، چوبی که صاف و هیچ سرش مثلا پهنی هم نداشت، با اون نمیتونی پارو. ما نشستن توی سقف بود، میخواستی بشینی لمه میخورد. منم دوربین و کوله و اینا با هم استرس این که اگه چپ بکنیم، نگران نبودیم واقعا کروکودیل ما رو بخورن، نگران بودم که دوربینم بره تای آب. ما نشستیم و این شروع کرد پارو زدن، بعد اصلا کلا قایقش کجم بود، یعنی یه ور بود، یعنی ما نشستیم کلا یه ور. به پسرم میگفتم این اوکی یه وره ها، میگفت نه این استیبیلیتیش این شکلی یه وره. کلا ما یه ور رفتیم تا با سلام صلوات رسیدیم به اون ور رود. رسیدیم اون ور رود و پیاده مسافتی رو پیمایش کردیم تا به یک قبیله برسیم که وسط یک جای دشتوری که بوته و درخت‌های کوتاه اونجا بودن زندگی میکرد. رسیدیم بهشون. واقعا یکی از قبیله هایی که من واقعا اشک توی شام جمع شد وقتی اونجا رسیدم این قبیله بود، چون خیلی اوضاع زندگیشون بد بود. شکم بچه ها همه باد کرده بود از گرسنگی و خوردن آب زیاد و اون جذب پروتئینی که به خاطر حالا تغذیه شکم بچه ها باد میکنه. این اتفاق برایشون خیلی زیاد افتاده بود، بچه ها همه شکماشون باد کرده بود، بعد خونه هاشون با یه سری لاستیک و برزنت و اینا درست شده بود. بعد میگفتن که اینجا UN یکی از جایی که UN میاد کمک میکنه، اصلا کمک رسانی میکنه. بعضی موقع اینا مثلا اوکی ان با مثلا کمک های UN، بعضی موقع خیلی مثلا استقبالی نشون نمیدن. بعد میگفتش که اینا مثلا قبلا توی مزارع نیشکر داشتن که حالا کارشون از نیشکر و اینا بوده، الان به خاطر مثلا گرمایش زمین و حالا صنعتی شدن بیزینس مثلا از این دست بیزینس‌ها مثل کشاورزی و نیشکر و اینا دیگه فروش اون شکلی ندارن، پی تو پی و آدما میرن سراغ اون مثلا مزرعه دارای بزرگ و اینا. یکم مثلا اوضاع زندگیشون هم بدتر هم تازه شده نسبت به گذشته. دیگه ما که رسیدیم اونجا یهو بچه‌ها دویدن به سمت کلبه هاشون، بعد با یه پارچه‌ای اینجوری بدو برگشتن، پارچه رو پهن کردن، هر کدوم با یه سطلی دستشون یهو شروع کردن رو اون پارچه چیز میچیدن، بساط کردن، گردنبند، نمیدونم دستبند، یه سری چیزای مختلف. و این واقعا تنها چیزایی که داشتن ارائه میدادن. هم بچه‌ها بودن، کسی آدم میان سال اینا توشون نبود. من پرسیدم آقایون کجان؟ اکثرا تو این قبیله که ما می‌رفتیم خانم‌ها رو می‌دیدیم، اون آقایون کجا؟ آقایون مثلا میرفتن داما رو می‌بردن برای چرا. و تو اون مسیرم که میومدیم ما خیلی آدمایی رو می‌دیدیم که با اسلحه دارن گوسفندا رو جابجا می‌کنن.
میپرسیدیم اینا چرا اسلحه دارن؟ میگفت کسایی که بز زیادی داشته باشن چون احتمالی دارن کسی ازشون دزدی کنه همشون اسلحه دارن. مثلا کسی که 10 تا بز داره اسلحه نمیخواد، ولی اونی که 40 تا بز داره همشون اسلحه داشتن. و ما یه جاهایی توی جاده که رد می‌شدیم یه عالم می‌دیدیم با اسلحه دارن ما اینجوری مثلا نگاهمون می‌کردن. ولی اینا برای محافظت از داماشون دیگه اینجا چون گنگستری بود ممکن بود ازشون بدزدن، همه اسلحه. این بچه‌ها اومدن بساطا رو پهن کردن و ما یکم نگاه کردیم، مثلا با دندون کروکودیل مثلا چیز درست کردن، گردن درست کردن. من ازش پرسیدم که کروکودیل رو که قطعاً که نمیتونیم بکشیم، اینا رو از کجا آوردیم؟ گفتش که ما مثلا تو کنار رود که میگردیم کروکودیلای تلف شده دندوناشون رو برمی‌داریم باشون گردن درست می‌کنیم. دیگه من مثلا یه گردن ازشون خریدم، یکی دیگه دستبند می‌گرفتم، یه چیزای با دست درست می‌کردن. اینا یه خریدی کردیم و یه کمکی بهشون کردیم اینجوری. بعد یکم عکاسی کردیم، یه سری عکس خیلی جالب اونجا گرفتم. چند تا از عکسامو خیلی دوست دارم. یه عکسی هستش که یه چند تا کپره، بعد بچه‌ها دارن بینش میدوئن، بعد مامانه داره دست بچه‌هاشون میکشه و دارن میدوئن به سمت خونه. و یه عکسی این شکلی من ثبت کردم که خیلی اون دوست دارم. بعد یه جاییه که بچه‌ها همه جمع شدن دور هم دیگه، دوره اونجا یه سری عکس و یه سری پورتره از بچه‌ها گرفتم. بچه‌ها عکس هم برهنن، یه سری پورتره ازشون گرفتم که خیلی دوست داشتم. دیگه ما برگشتیم و اینجا به سمت از دوباره رود رد شدیم و برگشتیم اون شهره و شب خوابیدیم و فرداش قرار بود که بریم به سمت یک قبیله دیگه. یه قبیله بود که بدناشون رو رنگ میکردن، یعنی با یک رنگ گیاهی اینا تو در نوشابه رنگ درست کرده بودن، اینا بدنشون رو رنگ میکردن و اصلا خیلی معروف بودن به این قضیه. جایی هم که زندگی میکردن یه بالای یک چشم اندازی به رود اومو داشت. مثلا رود اومو اومده بود یه دوری زده بود سر پیچش، اینا این بالا روستا داشتن، خیلی جای خوشگلی بود. یه درختی هم سر روستاشون بود که ما پیاده رفتیم اونجا و نشستیم و مردای روستا همه اومدن، رو بدنشون نقاشی بود و من شروع کردم ازشون عکاسی کردم. اسلحه‌شون رو آوردن بهم نشون دادن، گفتن این اسلحه ماست، اگه دوست داریم که باش تیر بزنی یه پولی بده، مثلا هر تیری انقدر عددشه بده باشه تیر هوایی بزن. گفتم نه مرسی، من همینجوری نگاش میکنم لذت میبرم. ما هم یه سری عکس گرفتیم، بعد یه چند تا عکس از پیرمردایی گرفتم که یه این بالشتای چوبی زیر سرشون بود و تخت خوابیده بودن. اصلا من نمیدونم چجوری با اونو واقعا راحت میخوابیدن. یه چند تا عکس ازشون گرفتم و یه مادر بزرگی رو دیدم که داشت توی هاونگ یه چیزی رو میکوبید، یه گیاهی رو داشت میکوبید، ازش یه عکس خیلی جالب گرفتم. اونجا خیلی کیف داد، عکاسی زیاد کردم و از اون مسیر و از اون قبیله هم ما برگشتیم. اون قبیله باز اینجا این صحبت هم بود که ما بین دوستام که اینا خودشونو دارن این کارو میکنن، یه جورایی انگار شبیه ویترینه که این شمایل و این نقاشی‌ها و اینا خیلی شبیه ویترینه، انگار حس تئاتر به آدم دست میده، انگار یه حس ویترین طوری میده و توریستا باعث میشن که اینا این کارو بکنن و این خودش چیز غمگینیه. یعنی این که این رونده داره ادامه پیدا میکنه به واسطه این کار غمگینیه. من تا یک جایی اینو موافقم، ولی از یه طرفی هم میدن که این در فرهنگشونه، این نقاشیه در فرهنگشونه. من نمیدونم که واقعا وقتی خورشید غروب میکنه همه میرن خونشون آیا این آدمه فرداش برای خودش این دیزاینر رو انجام میده. چیزی که من توی قبایل ماسایی هم همیشه برام سوال بود، وقتی که ما از پیش اینا میریم خونمون شب میخوابیم، اینا شب این لباسا این دیزاینا اینا رو در میارن، فرداش اگه ما نریم این سیستم پابرجاست، این دیزاینا اون لباسا اون زیورالات همه رو استفاده میکنن، یا نه این ما باعث میشیم که اینا این شکلی باشن. من وقتی که یکم به این قضیه فکر کردم، ما قبیله هایی که میدیدیم
یک منطقه وسیع رو در نظر بگیریم که اینا یک عالمه خانواده اونجا زندگی میکنن و ما همیشه میریم پیش یه دونه از این خانواده ها، میشه 2 تاشون میریم که اونایی که نزدیک جاده‌ان که ما میتونیم با ماشین بریم، ولی این خانواده ها ادامه دارن در طول مثلا این طبیعتی یک عالمه تا دوردستا هستن و اون تهیه دقیقا شکل همین لب جاده‌ای است، دیزاینش، لباساش، مدل موهاش، زیورالاتش، اون بدنش مثلا حال نقاشی بود دقیقا شبیه همونیه که لب جاده است. پس این خیلی برای توریست نیست، یعنی ورود توریست و حالا بازدید کننده و اینا، حالا من این کلمه توریست میگم، واقعا حجم ورودی توریست به کشور عدد خیلی ناچیزیه، چه برسه به این کسایی که میان تو جنوبش و این قبایل رو ببینن خیلی عدد کمیه و اونقدی من نمیدونم نمیتونه که تأثیر گذاشته باشه رو کل سرزمین. من میگم میتونه تا حاشیه این جاده تاثیر باشه، ولی اون تهیه که ما داریم میبینیمش اون روستایی که دور دست داره و اصلا نزدیک جاده نیست، کسی هم پیشش نمیده چرا این دیزاین رو داره. و این جوابی بود که من به بچه‌ها من خیلی دوست داشتم راستش در مورد حرف بزنیم. من حالا خودجوش نظرمو میگم و دوست دارم کیمیا حرف بزنه و گپ بزنیم در مورد این، چون به نظرم خیلی موضوع جذابیه. این تو آفریقا خیلی بولده، ولی راستش ما توی ایران هم تو خیلی جاها راستش داریم، مخصوصا سمت جنوب ایران این فضا رو داریم. ببین توی گردشگری وقتی صحبت از چرایی گردشگری میشه، یکی از مهمترین اصولش دیدن تفاوت هاست. اصلا تفاوته که باعث این سفرها میشه خیلی وقتا. دقیقا همین قصدی که تو داشتی، دوست داشتی بلند شی بری مردمی رو ببینی که جور دیگری زندگی میکنن. یه اروپایی دوست داره بلند شه بره یک مردمی رو در مثلا چین ببینه یا چیزی. این تفاوت ها شروع گردشگری حالا انسان محور شاید بگیم مثلا میتونه باشه. اما یک نکته ای داره، معمولا وقتی که در مورد این قضیه صحبت میکنیم به اون نکات مثبتش خیلی توجه میشه. بله ما میریم یه چیزی میخریم، ما میریم یه پول ورودیه‌ای بهشون میدیم یا هر چیزی و این باعث رشد اقتصادشون میشه. اما یه چیز دیگه ای رو من فکر میکنم که خیلی معمولا بهش پرداخته نمیشه و اون همون چیزیه که در مورد نیشکر گفتی. ببین این پول گردشگریه خیلی قرار نیستش که تفاوت عجیب غریبی توی زندگی اون قبیله‌ای که وسط آفریقاست ایجاد بکنه و آره و این اصلا روش رسیدن پول هم روش درستی نیست و من همیشه به 2 تا نکته رو فکر میکنم. یکی این که روش زندگی اینها تغییر میکنه، یه سریشون دیگه براشون مهم نیستش که پاشم خب نیشکرم خراب شده باشم برم ببینم گندم میتونم بکارم، باشم برم ببینم یه کار دیگه ای میتونم بکنم، کاری که انسان همیشه کرده. یکی این بخش ماجراست. یکم اون بخش ماجراییه که ما انگار همش داریم به این فکر میکنیم که خب این ویترینه دیگه، من که نشستم پولمو دارم میگیرم و از اون وقت ممکنه یه سری آدم سودجویی این وسط باشن، از دولت‌ها بگیر تا همون لیدر محلیه و امثال هم، که اینا رو توی استثمار نگه دارن. یعنی من میگم خیلی وقتا این گردشگری دیدن آدم‌هایی با زندگی خاص باعث میشه اینا از موهبت تکنولوژی، راحتی زندگی، سلامت، دارو اینا برخوردار نشن و اینه که منو خیلی عصبانی میکنه. دقیقا صحبتی که من چند وقت پیش با دوستام داشتم دقیقا اونا همینو گفتن نکنه که این باعث بشه اینا عقب افتاده بمونن، نکنه که این جاذبه باعث بشه که اینا نخوان که قدمی برای پیشرفت بردارن. و من نمیدونم واقعا وقتی که اونجا هست قرار میگیری، اون سرزمین رو که میبینی اگرم بخوان زیست اونجا اصلا اجازه نمیده، یعنی زیر ساختش وجود نداره، یعنی اصلا نمیشه که اون آدمه بخواد حتی شهری بشه، حتی نزدیکترین آبادی بهش مثلا 2-3 ساعت فاصله است و اون آبادی چیز خاصی نداره. ولی اگر من میپرسیدم ازش میگفتم مثلا چند وقت خیابان میگفتش که اگه کسی به دارو یا درمان نیاز داشته باشه ما میبریمش به سمت شهر، میبریمش آبادی، یعنی میتونن خودشونو برسونن. ولی
انگار ترجیحشون هم نبود، ترجیحشون هم نیستش که اون زیسته رو بخوان داشته باشن. ما مثلا همون قبایل ماسایی، من با خیلیشون صحبت میکردم، من حتی یکی از اون لیدراشون رو میشناسم که واتساپشو دارم و وقتی که تو واتساپ سیوش کردم دیدم یه جوونیه که کلاه و عینک و لباس معمولی و اصلا بدون چیز محلی تو عکس پروفایلش هستش. یعنی فهمیدم این یک زیست دیگه ای داره، ولی انگار میخواد بره سر کار میاد دم قبیلش، خب که حالا توریستا رو ببینه. ولی اینجا تو اتیوپی من چیزی رو نمیتونستم ببینم که این خب بعدش کجا میخواد بره، این وسط طبیعته، این اصلا این زندگی رو اگه نمایشم باشه بعدش کجا میخواد بره. یا حتی این که ما رو ببینه به یک فکری فرو بره که یک زندگی دیگه هم هست، یک زیست دیگه هم وجود داره، بعدش چی میشه؟ بعدش میتونه در جهت رفتن به پایتخت یا مثلا تلاشی بکنه. من یک دختری هم دیدم که گفتش که من خیلی امروزی و شبیه خودمون، گفتش که من از قبیله همه بودم ولی من از قبیله زدم بیرون و اومدم دنبال تحصیل و درس و اصلا شکلش و همه چیش عوض شد، دیگه بدوی زندگی نمی‌کرد، کاملا شهری شده بود، ولی از همون قبیله بود و دلش خواسته بود بزنه بیرون و زده بود بیرون. یعنی شرایط هم فراهمه، ولی خب یه سری تصمیم میگیرن یه همچین زیستی رو داشته باشن. یعنی اینا سختشونه، مثل آدمایی که یه تایمی بیرون شهر زندگی میکنن میان تو شهر، ترافیک و همه چیز کلافشون میکنه. اینا واقعا من فکر میکنم که اونجا کلافشون میکنه. یه جاهایی هم واقعا برام سوال میشد. ما یه قبیله ای رفتیم، همین قبیله فرداش ما رفتیم قبیله همه، رفتیم پیش خانواده ای، من صندل پام بود، بچه‌ها صندل پاشون بود، ما تا اونجا برسیم یه عالمه خار رفت از کنار صندلمون تو پاهامون و اصلا کلافه شده بودیم، وایساده بودیم اینا در میآوردیم. همون لحظه که داشتیم این خارا رو بغل پامون در میآوردیم اینجوری یه سری بچه داشتن پا برهنه اینجوری از جلومون رد شدن رفتن. ما ستایی با هم دیگه اینجوری نگاه، این رفت شدن اینا نگاه کردیم و همدیگه نگاه کردیم، داشتیم خار تو پامون در میآوردیم. گفتیم مثلا اینا چه جوری، این بچه‌ها چه جوری دارن اینجا پا برهنه میرن توی این خارا، بعد از رو میپریدن، مثلا پرواز میکردن بالا درخت، میپرید پایین میدوید، ما چجوری مثلا پاش. بعد به فاصله نزدیکش یه جایی بود که با لاستیک با تایر ماشین دمپایی درست میکرد با عدد خیلی ناچیز، لاستیک قدیمی ماشین رو میبرید با یه دستگاه برشی، اینا رو میدوخت با هم گره میزد، یه دوختی میزد، یه دمپایی درست میکرد که این دمپایی عددش خیلی کم بود. یعنی اینجوری بود که فکر کنم مثلا شما اگر یکم عسل داشته باشید تو بازار مبادلهش کنید، یکم چایی داشته باشید، یکم قهوه داشته باشید، تبادل کنید، میتونید راحت این دمپایی رو بگیری و با دمپایی را برید. ولی انگار ترجیحشون نبود. و این سوالی بود که من اونجا خیلی برام مطرح بود که شما این دمپایی واقعا دمپایی ارزونی بود، چرا نمیخوایی که این دمپایی رو بپوشی و پا برهنه راه میری؟ احتمالاً ترجیحش احتمالاً باهاش راحت تره، احتمالاً که حس راحت تری داره پا برهنه براش. نمیدونم، این برداشت من بود، نمیتونستم سوال عمیقی ازش بپرسم این چیزی رو. من همین حرفتو میخوام ادامه بدم که میگه احتمالاً باش راحت تره، به خاطر اینکه من فکر میکنم لزوما اینکه تو تکنولوژی باشی، لزوما اینکه توی پایتخت باشی، توی شهر باشی چیزهای بهتری نیست واسه همه آدم‌ها. ما داریم با تجربه زیسته خودمون میسنجیم و این خیلی اشتباهه، چون اصلا ما نبودیم تو اون زندگی. حالا شاید حتی اون آدم فکر کنه براش بهتره، ولی آیا اصلا تواناییشو داره بیاد توی شهر؟ اصلا دیگه اون الان دیگه اون مثلا تو سن مثلا 20 سالگی بیاد تو شهر چیکار کنه؟ چی بلده که بیاد تو شهر؟ یعنی باید به همه اینا فکر کنیم. و حالا یه چیزی که میخوام از تانزانیا براتون بگم اینطوریه که تو یه سری از پارک‌های ملیش که همین ماسایی‌ها زندگی میکنن، اینا باید تعداد ماسایی‌ها رو محدود، تعداد آدم‌هایی که اون تو زندگی میکنن رو مشخص و ثابت نگه دارن. در نتیجه مثلا حالا نمیدونم سالیانه است یا هر چند سال یک باره باید یه تعدادی از این ماسایی‌ها خارج شن از پارک ملی و نمیتونن بمونن. پس اینا میرن سراغ قبایل، حالا سراغ همون ریش سفیدهای قبایل، و بهشون میگن که یک لیستی بده، بهشون یه خونه‌هایی میدن. حالا من نمیدونم کیفیت خونه‌ها چی میخواد بشه، ولی باید از اونجا کوچ داده بشن برگردن شهر، یعنی تعداد قبیله رو کم میکنن. و توی بعضی از قبایل حتی با این امکانات هم آدما نمیخوان خارج بشن.
یعنی دیگه مجبور میشن خودشون انتخاب، یعنی مثلا اینجوری نیست که داوطلبانه خارج بشن، اون ریش سفیده باید یه تعدادی رو انتخاب کنه و بگه شما بعد از قبیله خارج شید برید توی شهر، چون این تعداد باید توی پارک ملی مشخص بمونه به خاطر حفاظت از اونجا. و واسه همین من فکر میکنم که ما اصلا هیچ درکی نداریم از انتخاب‌های اون آدم‌ها. ما فقط به این راحتیه فکر میکنیم که اوکی بهداشت خب طبیعتا بهتره، تکنولوژی بهتره، ولی اون آدما اصلا یه معیاراشون برای زندگی یه چیزای دیگه ایه. و در مورد آسیا که خب خیلی توریستی هم هستش، درسته که اونها یه زیست دیگه مثلا میگه که عکس واتساپش رو سیو کرده اونه، ولی بازم مثلا حتی تو توریستی ترین حالتی که تو کنیا مثلا میری میبینی، باز کنار جاده نگاه میکنی میبینی لباساشون همونه، مثلا تش میبینی که همون پتوه رو پیچیده دورش، یعنی مثلا اونی که اصلا کاری به توریست هم نداره، مثلا یه پیرمردی داره اون گوشه برای خودش راه میرن تاش همون لباس رو پوشیده. من فکر میکنم بالاخره اینا زیستشون همونه، ولی خب اون قبیله هایی که توریستی شده و ما میریم میبینیمشون بالاخره یه بزک دوزکی کردن، خوشگل ترش کردن، یه ذره رنگی ترن، نمیدونم آره شاید یکم مثلا جایی که گذاشتن که مثلا ما بریم ازشون مثلا خرید کنیم و ترتمیزتر کنن، شاید تو روستا بغلیه اینطوری نباشه. ولی در نهایت با همه اینها من حالا نظر خودم اینه که حضور توریست خوبه، یعنی میفهمم که پولش هدایت نشده است، پولش درستش تقسیم نمیشه، ولی اوکی بین هیچی و این چیزی که الان هست حداقل باعث میشه که همونجوری که ما مسافرت میکنیم که جهان بینیمون بزرگ شه، دنیامون بزرگ شه، با حضور آدم ها و توریست ها توی اون مناطق، اونا هم حداقل این گزینه رو دارن که اوکی مثلا اینجوری میشه زندگی کرد، حالا یا من پتانسیلش رو دارم که برم شهر اینجوری زندگی کنم یا ندارم، ولی حداقل که دنیای اونا هم همزمان داره بزرگ میشه دیگه. مثلا همین دختری که میگی که مثلا زندگیشو عوض کرده، اونا هم حداقل میبینن که میشه اینطوری هم بود، ولی اگر نکردن یا انتخابشون نیست یا من شرایطشون نکتم ندارن یا اینو بگم پیرو این صحبت که کردم، من منظورم این نیستش که الزاماً زندگی تو شهر بهتره، ولی همون نکاتی که گفتی نمیدونم بهداشت، دارو، امنیت، چیزایی از این دسته، من نگرانیم از این جهته که در واقع خالص که نگاه کنی حرف تو رو من که موافقم که کلا این تبادله بهتره، به خاطر اینکه حالا اصلا من بیام خیلی راستش داخلی تر، اون دختری که توی مثلا من همیشه میگم توی بریس اجازه نداره از خونش اصلا بیرون بیاد، یعنی زن در بریس خودش داشت تعریف میکرد که ما اجازه نداریم، من مثلا گشنگی بمیرم من باید صبر بکنم پسرم یا مردم بیاد با اون بریم نون بگیریم یا مثلا فلان. ولی خب مثلا دخترایی رو میدید که راحت اومدن با هم حرف میزنن با پسرها و اینا همه تغییر فرهنگی ایجاد میکنه. این قضیه خوبه. من توی اسکیلای بزرگتر تو جاهایی مثل کنیا، تو جاهایی مثل برزیل، نمیدونم، یا مثلا یه جاهایی از حالا آمریکای جنوبی کلا خیلی نگران اون فشار دولتم، فشار برعکس دولتم که یه جوری انگار اینها رو به زور توی این فضا نگه داره. مثلا این سیستمی که تو تانزانیا میگیره من نشیده بودم و خیلی چیز بامزه‌ایه، ولی از اون ورش شنیدم که به زور خیلی از قبایل رو ایزوله میکنن، مخصوصا مثلا تو آمازون نگه میدارن برای اینکه به بهانه اینکه این تفاوت رو حفظ بکنم، ولی من خیلی ازش فاز استعماری میگیرم. عین اون مثلا اروپاییایی که یه زمان میومدن میگفتن وای شهر خیلی باحاله، از وسط دنیای صنعتی و رفاه تو مفهوم قرن 18 و 19 میومدن تو ایران و هند و اینا، مردم داشتن تو بدبختی و اینا میچرخیدن، مثلا یه عرفانی پیدا میکرد، خیلی اینا زندگیشون باحاله. من حس میکنم خیلی باید مراقب باشیم نگاهمون این شکلی نشه، این نگاه حالا بگم استعماری هر چیزی این شکلی نشه به آره که همش برای بگیم وای چه زندگی باحالی دارن، صبح پا میشن مثلا یوز پلنگ از بغلشون رد میشه، خب بقیه‌اش هم ببینیم که تو خار میدونن، مثلا غذای درست حسابی به مفهوم تنوع، سوء تغذیه، همه اینا مسئله است. مسائل گردشگری انسان محور رو هم حل کردیم. ولی اگه من دوست که ادامه داشت یعنی داستانت، یا خیلی دوست دارم یه حس کلی از اتیوپی بهم بگی. نه می‌خواستم من واقعا سفر به سرزمین‌های دور
خیلی دوست دارم. یعنی اصلا اونجاست که انرژی میگیرم. اصلا برام خیلی جالبه. نمیتونم بگم چه جوری، ولی بلند شدن هواپیما و لحظه خداحافظی از آفریقا برام جز تنها جاییه که اشک جوشم جمع میشه. هیچ جای دیگه برام اینجوری نیست. ولی مثلا کنیا دفعه چهارم پنجمی که دارم میرم و هر باری که من هواپیما داره بلند میشه و من پوستمه که چرا دارم میرم. خیلی دوستش دارم اونجا رو. و اتیوپی هم جز جاهایی بود که انگار وقتی برگشتم احساس کردم یه خوابی دیدم. اصلا این سفر شبیه خوابی بود. وقتی عکسامو نگاه میکنم، عکاسی کردن، اصلا واقعی نبوده. اون جاهایی که بودم، اون اتفاقات، اون مسیرها خیلی عجیب بود برام. و یه سفر واقعا ماجراجویی و ادونچر واقعی بود که ما 500 کیلومتر فقط خاکی رفتیم. من کجا مثلا تا حالا همچین مسافتی رو رفتم؟ این همه مثلا آدما و زیست مختلف رو ما از نزدیک لمس کردیم. یه جایی حالا دقیقاً پیششون نخوابیدیم، ولی تو یک شرایط مشابهش به نزدیکترین آبادی مثلا تجربه زیست اون شکلی رو باهاشون داشتیم که من کجا میتونم یه همچین زیستی رو تجربه کنم. من مثلا اوایل سفرم نزدیک 2 روز فقط داشتم نون میخوردم و چایی و نون و شیر، نون و قهوه، نون و آب. و خب این برام باحال بود. من کجا میتونم همچین چیزی رو تجربه کنم، یه همچین زیستی رو. و وقتی یکم دارم اینو تجربه میکنم یه لبخندی واسه خودم میزنم، میگم این اون تجربه باحال است. و دنبالش بودم همچین سفره. هنوزم مثلا من یکی از رویاهام این قبیله پاپوا تو گینه‌نوان. اونا هم یه قبیله‌ای هستن که واقعا وسط جنگل زندگی میکنن. اونا مثلا تو مستنده که من دیدم یهو یه نفر سرزده میره پیششون، از تو لای درخت‌ها میرسه پیداشون میکنه. اونا هم دیزایناشون همین جوریه، یعنی لباساشون، آرایشاشون، زیورالاتشون، اصلا زیستشون این شکلیه. اونایی که اصلا دیگه اونا یه دونه توریست، 2 تا توریست تو سال شاید ببینن کسی بره پیششون، اونا هم همین شکلیه. و این خودش این زیست جالبیه. زیستیه که نمیخوام مقایسه بکنم. از نظر مقایسه‌ای من یه کتابی اینجا دارم که الان گذاشتم زیر دوربین اومده بالا اتفاقا. اسمش هست زیبایی جانوران و بسیار کتاب جالبیه. میاد مقایسه میکنه زیبایی شناختی جنس نر و جنس ماده رو و میاد از رنگ‌ها صحبت میکنه، از دوریختی جنسیتی صحبت میکنه که تو چه گونه‌هایی ما دوریختی زیاد میشه، تو چه گونه‌هایی دوریختی کم میشه. و اینا چیزاییه که من توی موجودات زنده میبینم و توی انسان‌ها وقتی که برمیگردم به قبایل و انسانایی که زیست گذشته ها رو دارن، این مفاهیم این شکلی برام رو میشه. مثلا میبینم که این سیر تکامل زیبایی از کجاها به حالت امروزی رسیده. این سیر تکاملی آرایش، پیرایش، لباس، نمیدونم زیورالات، شیپ مثلا مو، فلان، از کجا این خط تکاملیشو طی کرده به جاست. اینا این آدم‌ها یه جورایی تاریخ مصورن، یه جورایی شبیه موزه های زنده‌ای ان که میشه این زیستا رو دید. دیگه گیر نمیاد واقعا. من فکر نمی‌کنم مثلا 60 70 سال دیگه بشه دیدش. همین برادران امیدوار من یه فیلمی داشتم می‌دیدم مسیر سفرشون یه سری رسم و رسوم‌ها، یه سری آیینا تصویر گرفته بودن، هیچ جا اصلا دیگه این رسم‌ها اجرا نمیشه، پیدا نمیشه. من مثلا توی روستایی توی هند بودم، شبی که من اونجا بودم یه رسمی بود، 2 نفری که با هم قهر کردن توی روستا، سالی یه بار یک جشنی برگزار میشه، خانواده و رفیقای اون طرفی که با این قهر کرده و این نفر اینا رو اخونه‌شون میارن، اینا میان این 2 تا دسته میان میرسن به هم، همدیگه رو با هم ماچ کنن، بعد بزنن با هم دیگه برقصن. من حتی اون شب رسیده بودم به اون روستای هامپی توی هند و اصلا اینقدر این جشن باحال بود. اصلا اینکه 2 نفر آدم قهر رو این شکلی دارن آشتی میدن. ما الان همچین چیزی داریم اصلا؟ نه، ما اصلا دیگه چیزی نمیبینیم، یعنی هیچ وقت هم نخواهیم دید، چون اینا به مرور کم شده دیگه. زندگی زیست انسان عوض شده.
ولی دیدن این فرهنگا، این رسم و رسوم‌ها انقدر جالب میتونه باشه و یکی از دلایل سفر کردن اصلا قرار گرفتن توی این محیط هاست و اینقدر آدمو شارژ میکنه و با حال من که خیلی دوستش دارم. خب بریم به سمت حالا من بگو ادامه برو. نه بگو من حرفم تموم شد. نه برو. خب ما در ادامه قرار بود که برسیم به عجیب ترین قبیله که اصلا دلیل سفر من به اتیوپی دیدن این قبیله بود. یعنی تا اینجا ما یه سری قبایل دیدیم و قرار بود اصلا برسیم به این قبیله لب‌بشقابی‌ها که خیلی هم عکساشون معروف و من دیده بودم تو اینستاگرام و یوتیوب و اینا دیده بودم. اصلا از چندین سال قبل من فقط این قبیله رو میشناختم، اصلا نمی‌دونستم قبایل دیگه‌ای هم هست و قرار بود که بریم سمت این قبیله. این قبیله از آبادی از شهر جینکا شروع میشه. جینکا یک آبادی بزرگ بود که قرار بود سفر ما اصلا تموم بشه چون ما فرودگاه داشت و ما خواستیم برگردیم به پایتخت. تو راهش رفتیم یه بازار محلی. این لیدرمون به ما گفتش که اینجا یه بازار محلیه که مبادله پی تو پی توش انجام میشه، یعنی آدما مثلا پولم رد و بدل میشه ولی به راحتی اشیا و اشیا جابجا میشه. ما رو پیاده کرد، ما باهاش رفتیم توی بازاره. اینقدر بازار رنگ و رنگی بود، یعنی مثلا عکسایی که من گرفتم یک عالم رنگ توشه. حالا من بیشتر عکاسی مورد علاقم سیاه‌سفیده و همیشه رو سیاه‌سفید عکاسی میکنم. اونجا کردمش رنگی و دوست داشتم چند تا عکس رنگی هم فضایی بگیرم. یه طرفی که یه سری داشتن تنباکو میفروختن، یه طرف یه سری داشتن قهوه میفروختن، یه سری صابون داشتن میفروختن، یکی بود که دست فروش بود و داشت موبایل میفروخت و فقط هم یک نوع موبایل، همون موبایلی که مثلا من دست آدما کسایی که خواستن موبایل داشته باشن میدم، فقط همون موبایلی که داشت دست فروش اون موبایل رو مثلا میفروخت. یه چرخی زدیم، یه سری آدم بودن که یه سری کوزه دستشون بود، گرد نشسته بودن دور هم دیگه. بعد من گفتم این کوزه توی در کوزه رو واکن توش عسل بود. عسل که تست کردم واقعا گلوم سوخت. یعنی یه عسلی بود که انقدر این شهدش و اینا تیز و بز بود کل گلومو سوزوند. اصلا مثلا من اینقدر تجربه خوردن همچین عسلی نشدم. کار ما نیست واقعا خوردنش، فقط حلش کرد توی چیزی خورد. انقدر نچرال بود این عسل. نمیدونم عسل چی بود ولی عسلاشون همه اینجوری بود. دیگه قدم زدیم تو اون بازاره. یه سری آدم مثلا با ماشین وای میستاد، بوزشون رو میوردن بیرون از ماشینه، آورده بودن مثلا تبادل کنن با یه سری دیگه. یکی با عسل میومد، یکی با قهوه میومد و اینا با هم دیگه دیل میکردن. میدیدی و همه اون دیزاین قبیله همه یه دیزاینی دارن که موهاشون رو گله گله مثلا اینجوری دسته دسته کردن، بعد با کره و گل رز موهاشون رو رشته رشته کردن. این قبیله همه موهاشون اینجوری بود. حالا من این سری عکس جالبم از این سری آدم که موهاشون اینجوری کردن گرفتم. اینجا تو این بازاره یهو با یک جمعیت زیادی از آدمایی که موهاشون اینجوری کردن مواجه میشن چون همه مال این قبیله بودن، اومده بودن تبادل. خیلی هم باحاله. موهاشون قرمز بلنده و خاک گل رز و کره رو اول میمالن و اینو میزنن بهش که این ماندگاری زیادی داشته باشه که هی نخوام برن همون. اینا خوشگل هم هستش، براشون یک جلوه زیبایی هم داره. دیگه تو این بازاره ما قدم زدیم و یه سری رسیدیم به یه سری جاهایی که یه سری گردنبند و دستبند و صنایع دستی و یه چیزا می‌فروختن. یه سری خرید کردیم و حرکت کردیم. شبش خوابیدیم و قرار بود که ساعت 5 صبح بیدار داشته باشیم چون به ما گفته بودن این قبیله موسی که میریم پیششون اینا صبح که صبحونه بخورن میزنن تو دل جنگل. یه سریشون میرن دنبال میوه، یه سریشون میرن بوزا رو میبرن چرا، یه سریشون میرن از چشمه‌ها هر روز آب میارن، چشمه‌ها توی جنگله و وقتی اینا پخش بشن شما دیگه نمیتونید ببینیدشون. برای اینکه بتونید اینا رو ببینیم باید صبح زود بریم. حالا برای اینکه صبح زود بریم ما باید نصف شب را بیفتیم. ما ساعت 4 و 5 صبح، 4 صبح هنوز خورشید طلوع نکرد، ساعت 6 صبح اینطورا خورشید طلوع میکرد. ساعت 4 بیدار زدیم، ماشین اومد، افتادیم توی پارک جنگلی. اینا توی پارک جنگلی زندگی میکردن و ما
لیدرمون هم بهمون گفته بود اگر دوست دارید که مثلا حیوانی چیزی ببینید صبح بریم ممکنه که بتونیم این سری حیات وحش هم ببینیم. ما افتادیم توی یک جاده‌ای و جاده جنگلی، ما 2 ساعت توی جنگل میرفتیم. یعنی هر چقدر بیشتر میرفتیم من میگفتم که واقعا چطور ممکنه یک کسی اینجا زندگی کنه. هی میرفتیم میگفتم نه دیگه واقعا کسی اینجا زندگی نمیکنه. تو دل جنگل یک جاده‌ای بود، یه جایی رسیدیم توی مسیری که یه عالمه مگس، یه مگسایی اومدن تو ماشین و اطراف ماشین تو مسیر دیگه اونجا بعد اون مگسه بود. مگسه یه گاز خیلی بدخوری میگرفت، یه گازی میگرفت که میپریدی هوا. بعد پسرم بهمون گفتش که یه دونه لیدر لوکال خود قبیله مرسی هم با همون بود، میگفتش که نذارید اینا گازتون بگیرن چون ممکنه مریضتون بکنن. ما یک قسمتی هم مسیر با اینا دیگه درگیر بودیم، تا میشست باید بلندش میکردیم و نمیشد بکشیمشون چون درشت بودن. هی با اینا رو بلند میکردیم تا میشستم یک گاز خیلی بدی میگرفت. خلاصه ما رسیدیم به قبیله. از تو یه جاهای آخره مسیر دیگه ماشین که میخواست بره درخت‌ها اجازه نمیدادن، یعنی خط مینداخت روی درای ماشین، انقدر جاده باریک شده بود و شاخه ها اومده بود جلوی مسیر. دیگه اونجاها من میگفتم دیگه واقعا داریم کجا میریم. رسیدیم یه جای فضا باز شد، یه جایی که مثلا درخت‌ها رو زدن و یه فضای مثلا استپیه، یا عالمه کفر دیدیم و لیدر اون رو پیاده کرد. گفتش که رئیس قبیله الان میاد پیشمون. اومد یه آقایی اومد و با همون دست داد، باهاش خوشوبش کردیم و یه توضیحاتی راجع به اون قبیله بهمون داد، راجع به تاریخشون بهمون گفت و ما وارد قبیله شدیم. این قبیله از سن 9 سالگی لبشون رو میشکافن و یک پانچی رو میکنن تو لبش و هر چقدر که سنشون میره بالا این پانچه رو بزرگتر میکنن. پانچه یک بشقابی بود که از جنس سفالی بود، یعنی با گل درست شده بود. اینو همینجوری درشتر میکنن تا به یه جایی میرسه که یه حجم اندازه بشقاب غذاخوری تو لبش. این میگفتش که زمان قدیم یه روایتی داره که زمانی که اینا میومدن اینا رو به عنوان برده بخرن خودشونو این شکلی زشت میکردن که به عنوان برده خرید نخرنشون. این یه مدتی جا میفته و بعد شکلش عوض میشه. این تایمی که میگذره کسایی که این کارو کرده بودن افراد شجاعتری میشن مثلا و این شجاعته و کسی که این کارو کرده تو انتخاب جنسی یک لول بالاتری داره. این کم کم تو فرهنگشون یک ساختار زیبایی شناختی عوض میشه، این شکلی میشه که حالا به شکل نماد زیبایی در اومده. مثلا کسی که این بشقابه رو تو لبش داره خوشگل‌تر. چیز واقعا ترسناکی بود اگر میدیدین لحظه ای که اون بشقابه رو میزد تو لبش. من مثلا یکیشون که تو لبش نداشت من بهش گفتم که میشه این بشقابه رو بذاری تو لبت که ببینم چجوری جاش میزنی و داشت میزد موهای تنم سیخ شده بود. بعد اینا توی حرف زدنشون و غذا خوردنشون دوچار مشکل، یعنی حالت طبیعیشون ندارن، یعنی یه سری کلمات رو نمیتونن درست ادا کنن، درست نمیتونن حرف بزنن و درست هم نمیتونن غذا بخورن چون لب پایین رو دیگه نه، لب پایین کامل آویزون. یه تایمی اونجا بودیم شروع کردیم باهاشون گپ زدن. بیشتر بچه ها زیاد بودن، یه سری خانواده هم بودن. رئیس قبیله که یه آقایی بود که کنارمون نشسته بود و یه سری داشتن من غذا درست میکردم. من یکی دو تاشون داشتن در حال آشپزی داشتن غذا درست میکردن. عکس گرفتم که توی یک ظرفشون ظرف آهنی بود. خیلی جاها مثلا من ظرفای میدم با کوزه و اینا میدم، ولی حالا ظرفی که رو آتیش گذاشتم ظرف آهنی بود. مثلا تنها شیء آهنی بود که من اونجا دیدم. و یه سری بچه‌ها اومدن با تیرکمون و من چند تا عکس از بچه‌ها گرفتم که خودشون تیرکمون درست کرده بودن. یه سری پانچهای گوش گنده داشتن که با چوب درست کرده بودن و اینا رو میفروختن و حالا اونجا یه سری بساط داشتن که
همین بشقابایی که تو لبشون گذاشته بودن اینا رو مثلا برای یادگاری و اینا می‌فروختن. یه تایمی پیششون بودیم و مثلا من نگاه میکردم ببینم که آیا نسل جدید هم این کار رو انجام میده. دیدم نه، خیلی نسل جدید دیگه این کار رو انجام نمیده، این لبه رو دیگه نمیده و توشون تک و توک بود. مثلا خانومای سن بالا مثلا مسن‌تر می‌بینی که لباشون اینجوریه و کسایی که مثلا بچه‌ن الان 10 15 سالشون شده از 9 سالگی این کار انجام میدن. میگم اونایی که مثلا 10 15 سالشون شده دیگه این کارو نکرد و حد میزنم که دیگه داره کم کم این ماجرا داره از بین میره. و حالا ما پیش یک خانواده بودیم، پیش یک کلونی بودیم، قطعا یه عالمه دیگه هم بودن و فرصت نمیشد که بریم همه رو بخوایم ببینیم، اصلا انرژی هم میگرفت و اصلا جالب هم نبود که بخوایم همه رو بخوایم ببینیم چون واقعا کار سختیه دیدنش. ما همون جایی که بودیم مثلا من یه نگاهی می‌انداختم می‌دیدم نه این مثلا نسل جدیدشون دیگه این لبه رو، ولی چند تایی که اومدن من یه سری عکس ازشون گرفتم از لبشون بدون بشقاب با بشقاب و حالا اینا یه سری تتوی دیگه هم داشتن که پوست رو با چاقو میبرن، لبه پوست رو که بریده شده برمیگردونن و میذارن این جوش میخوره و یک تتوی برجسته‌ای دارن. منم دستام یه چند تتو دارم، اونا مثلا تتو من نگاه می‌کردن، من برای اونا نگاه می‌کردم. واقعا نمیشه گفت کدوم کار اشتباهیه، یعنی من اینجا هیچ قضاوتی نمیتونم انجام بدم چون از زاویه دید مایه که این کار دردناک و اگزاجر و بدیه، جراحت داره. شاید از نظر اونا اون تتویی که ما میزنیم خیلی چیز ترسناکی باشه. من تو اینستاگرام هم یه دونه پست داشتم راجع به این صحبت کردم که این بشقابی که تو لبشون میذارن از نظر زاویه دید فرهنگ اونا یک چیز زیباییه، یک حالت عمل زیباییه. چطور ما مثلا بینیمون رو عمل میکنیم با اینکه عمل جراحی میشه، بریده میشه، خونریزی میشه، نمیدونم بخیه فلان اینا، این خیلی بد نیست ولی اون مثلا خیلی بده. این فقط به زاویه دید ما بستگی داره که یه عالمه آدم اومدن گفتن که آقا شما داری همچین چیزی رو با عمل بینی مقایسه میکنی. خب آخه واقعا مقایسهش باز به زاویه دید ما بستگی، باز به جایی که ما وایسادیم توی یک جامعه ای داریم میبینیم. از نظر جامعه ما این اصلا چیز بدی نیست، ولی از نظر جامعه اونا اگه اونا به این از اون زاویه نگاه کنن، اون اینم میتونه همینقدر ترسناک باشه، همینقدر مثلا میتونه چندش و اگزاجره باشه. باز همه چیز واقعا به زاویه دید برمیگرده. نظر شما چیه؟ ببین دقیقا داشتی میگفتی منم داشتم به همین عمل بینی و اتفاقا تتوهای خودم فکر میکردم و دقیقا به زاویه دید برمیگرده. حتی مثلا همین تزریق ژل توی لب و یعنی اصلا خیلی مشابهاش وجود داره، مشابه همون تتویی که میگی ما داریم، مشابه اون کاری که با لبشون میکنن ما داریم. واقعا به زاویه دیده ربط داره، ولی خب دوباره برمیگردیم به اینکه حالا چقدر میتونه آسیب زننده باشه یا نباشه دیگه. مثلا اون داستان لب بشقابی خب واقعا آسیب زننده است و خوشحالم که شنیدم داره برتر، یعنی دیگه الان اون کارو نمیکنم. فکر میکنم ولی مقایسه من میفهمم تو از چه جهتی مقایسه میکنی، ولی یه حدی، یه مرزی این وسط وجود داره، اینکه یه کاری آیا به اون افراد آسیب جدی در زندگیشون میزنه یا نه. کسی که دماغ عمل میکنه، جل میزنه، یا حتی اونایی که چه میدونم تو گوششون یه کاری میکنن، حتی اونایی که تو تایلند و میانمار گردناشون رو دراز میکنن، این آسیب، شاید حالا اون گردن هم باز آسیب ستون فقرات داره ولی کلا شاید اون آسیب رو نداشته باشه، ولی تو وقتی لبتو هضم میکنی خب نمیتونی غذا بخوری درست، نمیتونی چیز بگو اینه. یا مثلا چه میدونم وقتی ختنه میکنی، ختنه دختران منظورمه، مثلا یک آسیب جدیه، میتونی بیا بگی آقا ختنه هم رسمه دیگه، ولی اون داره آسیب به زندگیش میذاره. من فکر می‌کنم مرزه اینجاست. مثلا اون تتویی که میگی آره منم به نظرم اوکیه، به نظر من اولش آخه با انتخاب خودشون این کارو انجام میدن. اونایی که این کارو انجام میدن با انتخاب خودشون انجام میدن و باز من هر چقدر که بهش فکر میکنم میبینم باز
این وسط اون فرهنگیه که میپذیره که دوست داره که این آخه کار رو همیشه برای زیبایی انتخاب انجام بده. آزادانه نیست علی. یا مثلا الان انتخاب ما آزادانه یه وقتیه که تو کلی آپشن داری خب و تصمیم میگیری این کارو بکنی یا نکنی. تتو الان واسه ما یه انتخاب آزادانه است. ما نه تتو داشته باشیم به مشکلی برمیخوریم، نه نداشته باشیم. ولی انسانی که توی یک جامعه محدود به دنیا میاد و اگر لبش رو این کارو نکنه، ازدواج نمیتونه بکنه، آینده نداره، خود به خود به این سمت سوق داده میشه. من میگم که الزاماً سنت چیز قابل احترامی نیست. یه چیزی فشار اجتماعی هم میشه، آره همون سلب قطعا شدن آزادیه. همین چیزیه که تو الان میگی. الان اینا دیدن که کلی آدم هستن که این کارو نمیکنن و حالا میتونه تصمیم بگیره. پس اگر کسی این کارو الان آره بکنه، انتخاب جنسی هم حتی توشون باعث میشه که آره دقیقا انتخاب جنسی هم توشون باعث میشه که دیگه مثلا اگر قبلا پسرها از دخترای خودشون میومده که لب بشقابی بودن، الان ممکنه که عمومشون به اون سمتی بره که نه طبیعی باشه و کم کم این فرهنگه باعث بشه که شکل جامعه عوض بشه. و همینطور من خودم خیلی داشتم فکر میکردم به چیزهای مختلفی که ما انجام میدیم. مثلا پسرها یه عالمه آمپول میزنن تو عضلاتشون، نمیدونم پودرای بدنسازی فلان که به کبد به تغذیه ضرر میزنه و کلی داستانا بیماریا و اینا همش برای اینه که زیباتر بشه. خب مثلا ورزش کنی این زیباتر بشه و این ضرره همواره انگار وجود داره. این ضرره انگار که هستش، شکل فرم عوض میشه و اون فرم جدیده رو ما نمیبینیم چون به مرور دیدیمش دیگه برامون اونقدر تابو گنده نیستش. ولی اون ضرره هم دقیقا مثل اون مکمل هایی که میخورن که هورمونی و اینا که بدنشون گنده بشه و اینا، یا من تو همه چیز میبینم. ولی اون چیزی هم که میگی کاملا درسته واقعا و یه چیزایی هستش که واقعا ترسناکه و این جزء چیزایی بود که حتی دیدنش هم مثلا دل میخواست، یعنی موهای تنه سیخ میشد وقتی اون لبه رو میدیدی که اون بشقابه تو لبش و اینا. ولی برای اونا خیلی عادی بود، انگار مثلا کامل با زیستشون هم خوب. و یه اینجا نکته دیگه که هستش در مورد انتخاب که گفتی، مثلا ماها معمولا آدم‌هایی که عاقل باشن نمیذارن بچه‌هاشون تو 8-9 سالگی تتو انجام بدن. یعنی این انتخابه تو سنای بالاتره، ولی اونجا مثلا گفتی که بعد مثلا از 8-9 سالگی احتمالاً لبشون رو در واقع، یا مثلا چه میدونم اون قبیله‌هایی که پاهاشون رو کار خاصی می‌کردن، نمیدونم اون گردن درازا، همه اینا از بچگی باید این کارو انجام بدن و خیلی انتخاب دیگه مطرح نیستش براش. آره اینم خیلی خفن بود. من در مورد اتیوپی از دوستان مختلف زیاد شنیده بودم، اما این تجربه‌ای که تو این همه وسط قبایل مختلف رفتی و اینقدر به نظرم ادونچر واقعی دیگه، یعنی وسط دلشون رفتی و چرخیدی و اینا خیلی کار خفنیه و خیلی خیلی من دلم خواست که برم اتیوپی. آره این اینجا الان دیگه آخرین سفرمون قبیله بعدش بود یا تموم بازم شد. آره داره سفر باید؟ ما تموم شد و فرداش هم رفتیم فرودگاه و به پایتخت برگشتیم. تو پایتخت هم چند روزی گشت دادیم و من به دنبال شنیدن موسیقی جاز رفتم، چون یه سبکی هست اسم اتیو جاز و بسیار خفنه و اصلا من یک جاهایی جاز میدیدم آدمو گوش میدن، مثلا تو جیمکا، تو مثلا یک رستورانی که مثلا شب غذا داشتم میخوردم، یا تو تورمی یه جایی بود که مثلا شبیه میخونه محلی بود، شبش مثلا رفتم اونجا آدمو دورم جمع بودن مثلا جاز سخت گوش میدادن، جازی که شبیه ریاضیه و درکش بکنی، جاز این شکلی داشتن گوش میدادن. این خیلی برای من جالب بود که این جازه داره از چه فرهنگی داره میگیره، چون جاز به راحتی جاز موسیقی نیستش که به راحتی بشه شنیدنش کار سختیه و از توان انسان امروزی بر نمیاد نشستن و گوش دادن موزیکی که سخت باشه. یکم با انسان امروزی
اونقدی همخو نداره. من مثلا بارهاش به صحبت کردیم راجع به موسیقی کلاسیک و جاز و اینا دیگه. آدمای جدید که با اینستاگرام و ریلز و زندگی‌های سریع و تند و اینا دیگه نمیتونن بشینن 20 دقیقه سمفونی گوش بدن و گوش دادن یک سمفونی 20 دقیقه‌ای واقعا کار سختیه. من خودم خیلی دوست دارم میشینم پاش شبیه کتاب خوندن میشینم و یک سمفونی طولانی و 20 دقیقه‌ای مثلا 4 مووانش رو گوش میدم، چون برام شبیه کتاب خوندنه. این که میدیدم این آدما توی همچین زیستی دارن یک موسیقی اورجینال این شکلی گوش میدن برام خیلی جالب بود. و توی آدیس آبابا رفتم دنبال جاهایی که بتونم یه لایو موزیک پیدا کنم که جاز بزنم و رسیدم اتفاقا بهش. توی یه شب رسیدم به یک یه جایی که جاز میزدن و یه اجرای زنده‌ای بود که نشستم و با بچه‌ها رفتیم. خیلی کیف داد، یعنی کیف کردم اون شب. بعد با یه قشر دیگه آدم کلا مواجه شدم. من از توی قبیله ها و یه زیست بدوی یهو رفتم توی یک فضای جدید، آدمایی که همه تریپ‌ها و استایل‌های اولد اسکولی جالب یه فضای دیگه‌ای رو اصلا دیدم من اونجا و خیلی باحال بود برام. آره. بعد یه تایمی هم دنبال پیدا کردن سنگ بودم، چون شنیده بودم اتیوپی بسیار معادن سنگای قیمتی و نیمه قیمتی و اینا داره، مثل اوپال. و چون کشور آتش نشانی هست، بالای اتیوپی چند تا آتش نشانی داریم که فعالن و ما خیلی دوست داشتیم که بتونیم بریم آتش نشانی فعال نزدیک ببینیم، ولی به تایم سفر ما نمیخورد. یه سفر یه هفته‌ای بود که باید حتما با پرواز میرفتیم، بعد از اونجا دوباره یه هفته مثلا با جاده‌های خاکی و اینا با ماشین میرفتیم تا با آتشفشان‌ها نزدیک بشیم تا بتونیم آتشفشان فعال نزدیک بشیم. همین باعث میشد که وجود آتشفشان‌ها توی اون سرزمین باعث میشد که یه سری سنگ‌های قیمتی که توسط آتشفشان‌ها به وجود اومده اینا داشته باشن و تو ایران و اینا نبود، مثلا مثل فایر اوپال، مثل دراگون اوپال، مثل بلک اوپال. سنگایی بودن که تو اتیوپی فقط پیدا شدن. تو آدیس آبابا دیگه رسید به جایی که سفر رفتیم دنبال سنگ و جاز شنیدن و سفرمون به پایان رسید. خیلی تجربه خفنی بود. من واقعا به تصدیق کردم. یعنی همین از چند روز قبل که اول اپیزود رو ضبط کردیم تا الان من هی دارم تیکه تیکه روایتاتو مثلا هی واسه بقیه تعریف می‌کنم. آره یکی از دوستام رفته اتیوپی همچین تجربه‌ای داشت، واقعا تجربه خفنی بوده. یه ذره آمار بهمون میگی؟ اصلا من متوجه شدم سفر چند روز بود، چند تا قبیله دیدی؟ اگه دوست داشتی مثلا هزینه‌ای که کردی یه ذره آمار اینطوری داری بگی الان؟ آره دارم. سفر ما هلوش 12 روز، هلوش 10 روز، آره 12 روز اینا بود. دقیقا نشمردم که چند روز اونجا بودم، ولی ما به سمت قبایل که رفتیم 5 شب و 6 روز دقیقا هلوش یه هفته ما سمت قبایل بودیم. 5 شب دقیقا توی قبایل خوابیدیم، 2 شبش رو توی شهرهای خوابیدیم که حالا یکم شهرتر بودن و 4 شب دیگر رو توی به سمت قبایل بودیم. یه بخشی رو که ما اونجا دنبال لیدر میگشتیم، دنبال لیدری بودیم که قیمتای اوایل قیمتای خیلی پرت و پلا بهمون میدادن. مثلا میگفتن نفری 700-800 دلار باید بدیم برای اقامت‌ها و ورودی قبیله‌ها و اینا. بعد یه سری پیدا کردیم که بهمون میگفتن که ما اول تو فکر نمی‌بودیم که یه راننده بگیریم با یه ماشین با یه لیدر و هزینه بنزین رو بدیم. کسایی که داشتن به ما قیمت میدادن مثلا صحبت 300 دلار بود نفری، 300 دلار. ما 3 نفر بودیم، نفری 300 دلار بود. ما یکی رو پیدا کردیم که خیلی منصف‌تر بود. با پسرم که بیشتر حال کردیم، اسم پسر تیبه بود.
یکی دو روز اول اسمش همش اشتباه بود. اسمش تیببو بود و باهاش قیمت $800 رو بستیم. از $1000 شروع کردیم، گفتیم بابا خیلی سخته و نمیدونم ما دنبال ارزون سفر، ما می‌خوایم هزینه‌مون رو صرفه‌جویی کنیم و ارزون‌تر سفر کنیم و این عددی که میگیم ما میتونیم یه راننده بگیریم با بنزین و اینا. بعد دیگه باهاش بستیم و رو قیمت $800 برای 3 نفر بستیم و تقسیم کردیم. بعد ما میدونستیم که این عددی که میبندیم یه جایی تو سفر خودمون هم کلی باید پول خرج کنیم، مثلا یا علاوه باید تیپ بدیم، مثلا هر جایی که بخوایم عکس بگیریم یا خریدی بخوایم بکنیم هی باید تیپ بدیم. گفتیم اگه 800 تا ببندیم روی 1200 تا جمع میشه، اگه بخوایم 1000 تا ببندیم روی 1500 تا جمع میشه، هر چقدر بخوایم کمتر ببندیم اون منم دوباره یه خرج دیگه داریم. میتونستیم روی عدد ببندیم. توی 2 تا دونه پروازم، حالا من که زمینی اومدم، بچه‌ها 2 تا پرواز داخلی گرفتم، من برگشت پرواز داخلی گرفتم، چون واقعا کار سختی بود که اگه بخوایم زمینی برگردیم به سمت پایتخت. مسافت طولانی بود، جاده‌ها بسیار داغون و خیلی طول می‌کشید، یعنی اتوبوساشون هم آروم میرن و تو جاده‌های افتضاح و اگه می‌خواستیم راه بیفتیم تقریبا 24 ساعت زمینی یه تک تو راه بودیم و با پرواز برگشتیم. پروازش هم قیمتش رو هولوش $70 بود پروازهای داخلی. برگشتیم و تو آدیس آبابا یه هاستل بامزه پیدا کردیم، تنها هاستل کشور اتیوپی و شهر پایتخت آدیس آبابا بود و یک تخته‌ای هم به دیوار زده بودن که از هر کشوری چند نفر اومدن، مثلا زده بود استرالیا 11 نفر، مثلا زده بود انگلیس 8 نفر، بعد ایران 0 بود، ما یه ایران اضافه کردیم زدیم 3 نفر. ایوه. آره دمت گرم علی، خیلی چسبید واقعا، خیلی مرسی که 2 روز متفاوت وقت گذاشتی و حسابی واقعا حال دادی. امیدوارم که همین جمع اتیوپی مرسی حتما بریم و شمالشو بریم، این سری بریم شمالش به سمت آتش فشانا بریم که من نرفتم، خیلی دوست دارم برم. مرسی. ایوه دمت گرم، خیلی کیف داد. ممنون، مرسی که من دعوت کردی. ممنونم.